دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با پارت دوم و تبدیل این ماندالای زیبا به کاور دستمال کاغذی. کار فوق العاده جذاب و زیبا که ما موتیف ماندالای شکوفه زر رو توی ویدیوی قبلی با هم بافت زدیم. آموزشش رو براتون این بالا قرار میدم. قطعا توی قسمت کپشن هم میتونید مراجعه کنید و خیلی راحت اون آموزش رو هم داشته باشید. فوق‌العاده کار جذاب و زیبایی هستش. این پشت بافت هست، از 2 تا موتیف ماندالایی تشکیل شده و این قسمت که حاشیه بافته. امروز آموزش این پترن رو داریم که گوشه های کارمون ما اون رو با هم میبافیم و قرارش میدیم، نصبش میکنیم کناره کار رو. برای دسترسی راحت‌تر دکمه مگنتی رو بهش وصل کرد. اتصال این کار فوق‌العاده زیبا رو هم فوق‌العاده زیبا و حرفه‌ای رو هم با هم داریم که شما میتونید از اون در تمام اتصال موتیف‌های دیگه هم اون رو به کار ببری و استفاده کنید. کار فوق‌العاده جذاب و زیبایی هستش. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که لطفاً ویدیو رو لایک کنید. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا از آموزش‌های جدید ما جا نمونید. و دیگه اینکه آموزش ما فقط در کانال یوتیوب بارگذاری میشه، پس لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافت پترن کنار کارمون یه گره روی قلاب میذاریم و شروع به زدن زنجیره میکنید. زنجیره هاتون خیلی سفت نبافید و 34 تا زنجیره بافت میزنیم. 1 2 3 4. بعد از این که ما 34 تا زنجیره رو بافتیم، حالا میایم بهش 5 تا زنجیره اضافه میکنیم. 3 تا به عنوان یک پایه بلند، 2 تا به عنوان زنجیره. پس 34 تا که بافتیم 5 تا دیگه بهش اضافه میکنم. 1 2 3 4 5 زنجیره اضافه. حالا از ابتدای رج که ما زنجیره ها رو بافتیم 7 تا زنجیره رها میشه. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره رها. روی زنجیره هشتم میام یک پایه بلند میبافم و در ادامه بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم 2 تا پایه رها میشه. 1 2 رها. روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. حالا از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 1 2 3 4 5 تا پایه بلند به این صورت که بافتیم. در ادامه 2 تا زنجیره میزنیم. میام روی پایه بعدیش یک پایه بلند میبافم و 2 تا پایه رها میشه. پایه بعد یک پایه بلند. حالا این الگو تکرار میشه. 2 زنجیره میزنم. ببینید از اینجا رو ما هی تکرار میکنیم و روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. 2 زنجیره میزنم به این صورت. ببینید شکل بافت به این شکل در اومده. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. 2 پایه رها. پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و این الگو رو یک بار دیگه تکرار میکنم. میام روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند که بافتم 2 زنجیره میزنم. میام روی پایه بعدیش یک پایه
بلند میبافم و در ادامه 2 تا پایه رها میشه. ببینید 1 2 رها، روی پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، روی آخرین زنجیره هم میام 1 پایه بلند میبافم و خب ببینید دوستان، این پترن کار کلا پترن A و B، 2 نوع پترن توی هر رج ما اون رو میبافیم. برای رج دوم 3 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به پشت. ببینید اینجا ما الان 2 تا پایه بلند داشتیم دیگه، 2 تا پایه بلند. پایه بلند اول رها میشه، میام روی پایه بلند دوم 1 پایه بلند، 3 تا زنجیره، 1 2 3، همونجا 1 پایه بلند میبافم و فضا رها میشه. از روی 5 تا پایه بلند تای رج قبل هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. بدون اینکه زنجیره بزنم پایه اول رها میشه، روی پایه دوم 1 پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم. این الگو رو تکرار میکنم بدون اینکه زنجیره‌ای بزنم. میام روی از پایه بعدی 5 تا پایه بلند میبافم، کلا زنجیره نمیزنیم، و روی پایه بلند دوم 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند، 5 تا پایه بلند و به همین ترتیب این الگویی رو که گفتیم تکرارش میکنیم. خب به آخر رج که رسیدیم، 1 پایه بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند رو که بافتیم، 2 تا زنجیره اینجا رها میشه، میام روی زنجیره سوم از اون 5 تایی‌ها 1 پایه بلند میبافم و به این صورت رج دوم رو به پایان میرسونم. برای شروع رج سوم 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، میام روی پایه بلند بعدی 1 پایه بلند میبافم، در فضای زنجیره‌ای 3 تا پایه بلند بافت میزنم و روی پایه بلند بعدیش میام 1 پایه بلند میبافم. به این صورت ببینید ابتدای کار 1 2 3 4 5 6 تا در کل شد برای من پایه بلند که ابتدا و انتهای رجش هم همون 6 تا پایه بلند رو باید ما داشته باشیم. حالا در ادامه بافت 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این 5 تا پایه بلندی که بافته بودم روی اولین پایه بلند 1 پایه بلند نیمه، مرحله آخر رو نگه میدارم، 1 2 3 پایه رها، روی پایه بعدیش که میشه پایه بلند پنجم 1 پایه بلند نیمه، به این صورت یکی میکنم، 1 خوشه، 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدیش 1 پایه بلند میبافم و در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. روی پایه بعد 1 پایه بلند میبافم. ببینید الگوی باف همینه و در ادامه باف 2 تا زنجیره میزنم، میام روی 5 تایی بعدی اولین پایش 1 پایه بلند نیمه، 3 تا پایه رها میشه، پایه بعدیش 1 پایه بلند نیمه و 1 خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم روی پایه بعد. ببینید یعنی اولین پایه‌ای هستش که این قسمت بافته بودیم، 1 بلند، 3 زنجیره، 1 پایه بلند، روی اولین پایه‌اش 1 پایه بلند میبافیم، در فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند رو تکرارش میکنیم و در ادامه روی پایه بعدیش هم میام 1 پایه بلند میبافم و به این صورت این الگو رو ادامه میدم. 2 زنجیره میزنم. تا آخر رج که رسیدیم، بعد از این قسمت که بافتیم این خوشه 2 زنجیره میزنیم، روی پایه بعدیش
یک پایه بلند می بافیم، در فضا 3 پایه بلند، روی پایه بعدش 1 پایه بلند و بدون زنجیره روی زنجیره سوم شروع رنج 1 پایه بلند هم اینجا می بافیم. ببینید به این ترتیب اینجا ما 2 4 6 تا پایه بلند داریم، درست مثل چیزی که این قسمت بافته بودیم. حالا برای شروع رنج چهارم 3 زنجیره کار رو میچرخونم، روی 5 تا پایه بعد هر کدوم میام 1 پایه بلند میبافم که ابتدای رنج همون 6 تا پایه بلند رو من داشته باشم به این صورت. خب و در ادامه این فضا رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی اینجا 1 خوشه، یعنی روی خوشه 1 خوشه دیگه میبافم، 1 پایه بلند، 3 زنجیره همونجا 1 پایه بلند میبافم بدون زنجیره، میام روی 5 تا پایه بعد 1 2 هر کدوم 1 پایه بلند میبافم، 3 4 و 5 روی خوشه بعدی. این همسایه بالایی ما نمیدونم چیکار میکنه، انقدر سر و صدا میزنه دیگه، عذرخواهی میکنم. 1 پایه بلند، 3 زنجیره 1 پایه بلند میبافم و به همین ترتیب این الگو رو تا پایان رنج تکرارش میکنم. به این صورت ببینید به آخر که رسیدم 5 تا پایه بلند رو بافتم و روی زنجیره سوم هم 1 پایه بلند میبافم تا در آخر رنج هم 6 تا پایه بلند داشته باشم. برای شروع رنج پنجم 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو به پشت میچرخونیم، 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله میزنم، میام روی پایه بعد 1 پایه بلند نیمه، 3 پایه رها بعدی 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم و 1 خوشه میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعدیش 1 پایه بلند میبافم، در فضای 3 زنجیره‌ای 3 پایه بلند روی پایه 1 پایه بلند به این صورت و 2 زنجیره میزنم، میام روی 5 تایی بعدی 1 پایه بلند نیمه، 3 پایه رها پایه بعدی 1 پایه بلند نیمه و یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. در واقع به آخر قسمت آخر که رسیدم این پایه بلند رو بافتم، 2 زنجیره زدم روی 5 تایی 1 پایه بلند نیمه، 3 پایه رها روی پایه بعدش 1 پایه بلند نیمه و یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم، میام روی زنجیره سوم شروع رنج 1 پایه بلند میبافم. این میشه شکل بافتمون پایان رنج پنجم. و رنج ششم 3 زنجیره کار رو میچرخونم، میام روی پایه بعدی یعنی خوشه 1 پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم همونجا 1 پایه بلند، یعنی بافت رو داریم دوستان تکرارش میکنیم و روی بدون زنجیره روی 5 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم به این صورت و 5 روی خوشه بدون زنجیره 1 پایه بلند، 3 زنجیره همونجا 1 پایه بلند و روی 5 تایی بعدی هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم و رنج رو به پایان میره. به آخر رنج که رسیدیم روی زنجیره سوم میایم 1 پایه بلند میبافیم و به این صورت این رنج رو هم به پایان میرسونیم. برای شروع رنج هفتم 3 زنجیره کار رو میچرخونیم، روی پایه بلند 1 پایه بلند میبافیم، در فضا 3 پایه بلند رو بافت میزنیم، روی پایه 1 پایه بلند، 2 زنجیره میزنیم و میایم روی 5 تایی اولین پایه 1 پایه بلند نیمه،
3 پایه رها، پایه بعدیش یک پایه بلند نیمه یکی میکنیم و 2 زنجیره. روی پایه بعد یک پایه بلند در فضا، این الگو تکرار هست همونطور که گفتم. 3 پایه بلند روی پایه بعد یک پایه بلند، 2 زنجیره و میایم روی 5 تا یا یک خوشه به همین صورت شکل میدیم. به آخر رج که رسیدیم این قسمت رو بافتیم. روی زنجیره سوم شروع رج هم یک پایه بلند میبافیم. برای شروع رج هشتم و رج پایانی این پترنمون 3 زنجیره کار رو میچرخونیم. میام روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم و دوستان همونطور که میگم این تکرار هست. حالا من برای اینکه راحت باشین ویدیو میگیرم. 6 تا پایه بلند داریم، دقت داشته باشید. و میام روی خوشه همون رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند. یک پترنی هست که شما برای انواع لباس ها هم میتونید استفاده کنید و تکرارش میکنم بدون اینکه زنجیره ای بزنم. میام میخوام 5 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 و 5. روی خوشه بعدی یک خوشه جدید رو به این صورت شکل میدم. از اینکه رج رو به پایان رسوندیم برای دورگیری حاشیه کار یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، همونجا یک پایه کوتاه میبافیم و از روی پایه بعدیش شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافیم و در فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. ادامه میدم از پایه بعد روی هر کدوم از پایه ها به همین ترتیب یک پایه کوتاه بافت میزنیم. خب به فضای زنجیره‌ای هم که میرسیم تو هر فضا دقت کنید یک پایه کوتاه بافته میشه. به این صورت به قسمت آخر روی این 3 تا زنجیره که رسیدیم روی زنجیره سومش میایم 2 تا پایه کوتاه اینجا بافت میزنیم و حالا از کنار بافت میخوایم ادامه بدیم و همونجا تو همون فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه کوتاه میبافم. در ادامه روی این پایه کوتاه و ادامه میدم بافت رو. در فضا 2 پایه کوتاه روی پایه یک پایه کوتاه در فضا، طوری که کشیدگی نباشه، کار نخواد جمع بشه. روی پایه یک کوتاه در فضا 2 پایه کوتاه و به همین ترتیب اون رو ادامه میدیم تا به این قسمت پایین بافتمون برسیم. و فضای آخر هم 2 تا پایه کوتاه که بافتم میام روی زنجیره آخر شروع رجم روی این قسمت پایین باف اینجا 3 تا پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم. روی پایه یک پایه کوتاه و به همین روش در فضا 2 پایه کوتاه، اضافه نخ رو هم میگیرم که یک دفعه پنهون بشه. به این صورت روی پایه ها یک پایه کوتاه. خب ببینید این شکل بافت است. اون رو به همین صورت ما میایم ادامه میدیم دور تا دور بافتمون. طبق چیزی که اینجا بافتیم اون رو کاملش میکنیم. یه نکته ای رو هم اینجا دوستان بهتون بگم، در فضاهای زنجیره‌ای اینجا یک پایه کوتاه میبافیم، درست مثل چیزی که این بالای بافت انجام دادیم. روی پایه های کوتاه در فضای زنجیره‌ای این قسمت بافت یک پایه کوتاه و این الگو رو به همین صورت ما ادامه میدیم تا برسیم به
قسمت گوشه بافتمون. به این صورت روی پایه یک کوتاه، روی قسمت آخر روی پایش یک کوتاه می بافم. اینجا اون زنجیره هایی هست که ابتدا انتهای رژ می زدیم. حالا روی این زنجیره ها من میام اینجا 3 تا پایه کوتاه می بافم. در فضا 2 پایه کوتاه، روی پایه یک کوتاه، در فضا 2 کوتاه و به همین صورت اون رو ادامه میدم تا به قسمت ابتدای بافت برسم. به قسمت آخرش هم که رسیدم، یک پایه کوتاه، همون جایی که 2 تا با پایه کوتاه شروع به بافت کردیم 2 تا پایه کوتاه می بافم و روی اولین پایه کوتاه که زده بودیم یک بست میزنیم، یک زنجیره و نخ رو به این صورت کات میکنیم. ما از این مدل بافت باید 2 نمونه ببافیم برای گوشه های در واقع کارمون. خب دوستان، در ادامه بافت ما ابتدا میخوایم بیایم 2 تا موتیفمون رو به هم اتصال بدیم. یک روش اتصال بافت حرفه‌ای رو بهتون آموزشش رو میدم. با هر رنگی که شما اتصال بدید ولی روی بافتتون این کار مشخص نیست و برای انواع موتیف ها میتونید از این اتصال استفاده کنید. خب ما چون که اینجا رج پایانیمون رو اومدیم یک سری پایه بلندهای کشیده بافتیم، پس باید وقتی کارمون رو اتصال میدیم دقت داشته باشید که این پایه بلندها درست روبروی همدیگه قرار بگیره. خب و در ادامه حالا من میام از این موتیف از پشت کار نخ رو میام وصلش میکنم، یه خورده اون رو با فاصله که بتونم بچرخونم پشت کار و در واقع نخم رو فیکسش کنم. به این صورت میام روی باف، روی پایه قرمز رنگ. خب حالا میخوام بیام روی باف. ببینیم کجا باید وارد کنیم نخمون رو. این 2 تا پایه بلند گوشه بافتمون هست، این هم این 3 تا زنجیره‌ای که بافت زدیم. ما باید توی لوپ پشتی پایه ها سوزن رو وارد کنیم. این پایه بلندی که اینجا داریم بعد از این فضای زنجیره‌ای میام روی زنجیره قبلش. خب از پشت بافت توی لوپ پشتیش سوزن رو وارد میکنم و به این صورت به روی کار میاد. موتیف بعدیمون رو به همین شکل بعد از فضای زنجیره‌ای، امیدوارم خوب دید داشته باشه، بعد از فضای زنجیره‌ای قبل از پایه بلند روی زنجیره آخر. ببینید ما سوزن رو به این صورت روی بافت میاریم، یعنی از این زنجیره فرو میکنم، از روی پایه بعدی از زیر بافت به رو میارم. خب به این شکل. پس من اینجا میام روی این زنجیره قبل از پایه بلند گوشه، بله اینجا سوزن رو به رو میارم. خب حالا میخوام اتصال انجام بدم. همون جایی که سوزن به رو اومده اون پایه شروع هم میشه. همونجا سوزن رو وارد میکنم، میام روی پایه بعدی لوپ پشتی، همونطور که بهتون نشون دادم. به این صورت به رو میاد. سمت دیگه موتیف رو به رو، همون جایی که یک بار نخ رفته همونجا سوزن رو وارد میکنم، به پشت میره، از روی پایه بعدی به روی بافت وارد میشه. ادامه میدم سمت دیگه موتیف به همین صورت که ملاحظه میکنید. فوق‌العاده تمیز، کار یک دست و تختی رو بهتون میده بدون هیچ برجستگی. فقط یه خورده که میبافید کار رو به این صورت ببینید میکشید، هیچ اثری از نخ که دارم اتصال میدم وجود نداره و به همین صورت اون رو ادامه میدم. پایه ها رو درست انتخاب کنید که همونطور که گفتم پایه بلندهایی که به صورت کشیده بافته بودیم باید روبروی هم قرار بگیره. به این صورت اون رو ادامه میدم.
کاملا حرفه‌ای و تمیز. میتونید بکشید هر چند تا کوکی که میزنید تا کار کامل فیکس بشه. همونجا که وارد شدم یک بار دیگه و کار رو کامل میکشید. ببینید به این صورت و همین رو ادامه میدید تا به پایان رج برسید. به این شکل اون رو کامل میکنم. میخوام یه مقدارش رو بهتون نشون بدم. ببینید دوستان به این شکل در میاد. این قسمت باف کاملا پایه ها روبروی همدیگه قرار میگیرن. به این ترتیب ادامه میدیم تا به پایان برسونیم. خب دوستان به قسمت آخر رج که رسیدیم، ببینید روی پایه آخر من قلاب رو وارد میکنم، از درون اولین زنجیره به رو میارم سوزن رو و این نخ رو هم میکشم و حالا برمیگردونم این سمت رو میخوام کاملش کنم. از روی پایه و از روی زنجیره به رو میام. خب به این صورت و دوباره درون همون زنجیره سوزن رو به پشت بافت میبرم و این نخ رو اینجا میتونید کامل بکشید. همونطور که میبینید کار بسیار تمیز بدون اینکه نخمون بخواد دید داشته باشه به پایان رسوندیم. حالا اضافه نخ رو هم با همین سوزن میتونید لابلای پایه ها بچرخونید و اون رو پنهونش کنید. خب دوستان ببینید ما به چه صورتی میخوایم کاور رو داشته باشیم. بعد اینکه این اتصال کامل شد ما دستمال کاغذیمون اینجا قرار میگیره. این قسمت بافت میاد روی هم به این صورت. این دهنه دستمال کاغذی است. خب این پترنایی رو که بافتیم ما میخوایم این قسمت بافت و این قسمت بافت اون رو به کارمون در واقع اتصال بدیم. ببینید اتصال به این صورت هست که ببینید دوستان من به این صورت اومدم کار رو مارکر زدم، از گوشه بافتم اومدم مارکر زدم به این صورت که این قسمت رو شروع به بافت میکنم. حالا بهتون توضیح میدم روی پایه چندم و بقیه اون رو برای بافت حاشیه همزمان موتیف این پترن رو اتصال میدیم به هم و حاشیه بافت رو اجرا میکنیم. خب حالا ببینیم به چه صورت باید این کار رو ما انجام بدیم. خب رنگ مورد نظرتون رو انتخاب کنید. میم از توی گوشه بافتمون قلاب رو وارد میکنیم. اینجا یک نخ میگیریم، یک زنجیره فیکسش میکنیم. در ادامه اینجا یک پایه بست میزنیم. حالا ببینید رو کنار پشت یعنی این پایه بستی که ما اینجا زدیم 2 نخ اینجا برامون تشکیل میشه. خب من میام این 2 نخ رو به این صورت میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم و حالا میام روی رج بافت رو ادامه بدم. بافت به صورت پایه خرچنگی بافته میشه، به سمت راست کارمون میایم میبافیم. میام روی پایه بعدی ببینید گندمی رو نمیگیرم، لوپ پشتی بافت رو میگیرم، یک پایه بست. باز حالا اینجا ما 2 نخ داریم روی اون پایه کوتاهی که بافتیم. این 2 رو میگیرم به این صورت، یک پایه کوتاه میزنم و اون رو میشمارم 5 مرتبه. بعد اون رو من تکرار کنم. پس شد یک پایه بعدی لوپ پشتی و به همین صورت میام پایه بعدی لوپ پشتی. ابتدا نخ توی حلقه است، قلاب تو حلقه، لوپ پشتی پایه بعد یک نخ میگیرم، 2 نخی که از اون بافت پایه کوتاه دارم یک پایه کوتاه 2 ادامه میدم به همین صورتی که میبینید. 3 نخ میگیرم،
یک پایه کوتاه، 4 پایه بعدی لوپ پشتی ادامه میدم و 5. خب به این شکل 5 تا این پای خرچنگی ها رو که بافتیم، حالا میخوایم اتصال کار رو انجام بدیم. همونطور که گفتم دقت میکنید، ببینید من اینجا رو مارکر زده بودم که بدونم به چه شکل قرار هست اون رو اتصال بدم. شما هم به همین صورت ببینید این روی کار هست، میتونه آره دیگه این روی کار باشه، به این شکل قرار هست اتصال داده بشه، روی کار به روی کار. خب از این قسمت گوشه همونطور که بهتون ابتدای بافت نشون دادم، از این قسمت ما شروع به بافت میکنیم، اتصال میدیم به این صورت، به این شکل. خب پس من میام روی پایه بعدی که میخوام اتصال کارم رو انجام بدم، از این گوشه بافتم میام روی پایه بعدی لوپ پشتیش رو که گرفت، میام از این قسمت گوشه کار همزمان روی بالای کار گوشه نخ میگیرم، نخ رو میکشم میارم بیرون. حالا پایه کوتاهش رو هم به این صورت میزنم. پایه بعدی لوپ پشتی یک نخم روی پترن، به این صورت از همه نخ‌ها رد میکنم و یک پایه کوتاه میبافم. این الگو رو حالا من ادامه میدم، به این صورت نخ میگیرم و همزمان هم اتصال میدم، هم یک پایه خرچنگی برای حاشیه کار میبافم. به این صورت اون رو انجام میدم، به این شکل یک لوپ این کار و پترن هم یک لوپش رو میگیرم. خب ببینید دوستان به این شکل کار در میاد. ما همونطور که گفتم این رو اتصال میدیم، به این قسمت که رسیدیم کار رو میچرخونیم، پایه ها رو پایه ها روی پایه ببافیم تا بیایم به این قسمت که اتصال کارمون هست برسیم. خب دوستان این قسمت رو ببینید، من اومدم اتصال این قسمت رو دادم، به این گوشه که رسیدم هیچ فرقی نمیکنه، دونه به دونه پایه ها لوپ پشتی رو گرفتم و الگوی بافت رو تکرار کردم. حالا میرسیم به این قسمت که اتصال دوتا موتیف بزرگمون هست. ببینید من روی پایه بلند اولش رو بافتم، میرسیم به این زنجیره ها. روی زنجیره بعدی یعنی زنجیره اولش میام یک لوپ پشتیش یک نخ میگیرم، روی پترن یک نخ میگیرم، میکشم میارم بیرون، پایه و پایه کوتاهش رو میبافم. شما دوستان میتونید همینطوری نگاه کنید، ببینید چیدمان بافتتون رو اندازه کارتون برسه. این قسمت که باید 5 تا موتیف ما 5 تا پایه ما جا بذاریم تا به سر رج برسیم. ببینید حدودی این به این صورت هست. اگه زیاد و کم بود اندازه کارتون، میتونید هر کدوم از موتیف ها روش کم و زیاد کنید پایه ها رو، چیز خاصی نیستش. مرکز کار رو هم به همین صورت میام نخ میگیرم روی پترن، یک نخ میگیرم میکشم میارم بیرون و پایه کوتاهش رو میبافم. قسمت بعدی روی زنجیره به همین صورت یک نخ میگیرم، یک پایه کوتاه و میافتم روی پایه ها. حالا باز هم به همین صورت این الگو رو من کامل میکنم. خب به این شکل ادامه میدیم. به این قسمت که رسیدیم باز کار رو میچرخونیم به این صورت، دونه به دونه پایه ها رو طبق الگو بافت میزنیم. خب دوستان ببینید من این قسمت رو کلا اومدم اتصال دادم تا روی پایه‌ای که تا به گوشه برسه 5 تا پایه برای من باقی بمونه. ببینید درست ابتدای بافتم به همون صورت ما 5 تا پایه رو تک بافته بودیم دیگه. خب پس من میام روی 5 تای دیگه همچنان همون لوپ پشتی رو میگیرم، حالا تک هست دیگه کارمون،
و پایه کوتاه می بافم. 1 اون رو ادامه میدم. 2 پایه بعدی پایه بست هست. 3 یه جوری با دقت بگیریم یه نخش رو. 4 و 5 تا قسمت رو به این صورت بافتم و در ادامه به این زنجیره ها حالا که رسیدم روی یکی از زنجیره ها میام لوپ پشتی رو همچنان میگیرم، یک نخ، یک پای کوتاه. زنجیره بعدی رها میشه. حالا میخوام این قسمت بافت رو من ببافم. این قسمت یه مقدار الگوش متفاوت هست. این قسمت رو باید تا به اینجا ببافیم، بعد سمت دیگه کار رو ما پترن رو میاریم درست مثل چیزی که اینجا بافتیم این قسمت رو کامل میکنیم. پس این قسمت و این قسمت بافت به شکلی که گفته میشه حاشیه‌اش رو میبافیم. میایم روی پایه بعدی میشه پایه بلند کشیده‌ای که داشتیم. من اینجا یک زنجیره رو رها کردم. روی این پایه بلند کشیده گندمی رو کامل میگیرم، نخ میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم. میرسم به 2 تا پایه کوتاه ها. 2 تا پایه کوتاه ها لوپ پشتی. میخوام. پایه کوتاه ها لوپ جلویی. لوپ جلویی یک نخ میگیرم، یک پای کوتاه. پای کوتاه بعدی باز هم لوپ جلویی نخ میگیرم، یک پای کوتاه. میرسم به پای بلندی که به صورت کشیده بافته بودم. گندمی کامل، یک نخ، یک پای کوتاه. و میرسم روی 3 تا پای کوتاه. این الگو تکرار میشه. روی 3 تا پای کوتاه لوپ جلویی یک نخ میگیریم و یک پایه کوتاه. الگوش تفاوتش تو این هست دوستان. روی 3 پایه کوتاه هر کدوم یک نخ روی لوپ جلویی بافته میشه، یک پایه کوتاه. به پای بلند کشیده که میرسم گندمی رو کامل میگیرم، یک نخ، یک پایه کوتاه. خب به این صورت این الگو رو من میام تکرارش میکنم تا به گوشه برسم. بافت گوشه رو مثل همین که بافتیم روی یکی از زنجیره ها فقط میام الگو رو پیاده میکنم و از سمت دیگه بافت 1 2 3 4 5 تا پایه رو که بافتم بعد از اون میام کارم رو به این صورت میذارم، همزمان حاشیه و اتصال بافت رو انجام میدم. حالا با حوصله که دونه هامون کامل در بیاد. خب به این شکل ببینید این قسمت بافتمون هست، این هم که به این شکل. پس اون رو ادامه میدم، بعد از اون میام این پترن رو اتصال میدم، سمت دیگه بافت رو هم درست مثل الگویی که اینجا میبافیم این قسمت رو هم کاملش میکنیم. رج رو که به پایان رسوندیم در آخر رج روی اولین پایه‌ای که بافتیم میایم یک پایه بست میزنیم و اینجا دیگه زنجیره نمیزنم که ظاهر بهتری داشته باشه. نخ رو کاتش میکنم و نخ رو میام درون سوزن میکنم و حالا با سوزن ادامهش رو انجام میدم. به این صورت میام اینجا وارد میشه، میگردم توی این قسمت. و در ادامه حالا میام سوزن رو میچرخونم پشت بافت و تمیزکاریش رو در واقع انجام میدم. این نخهای اضافه به این صورت این رو لابلا میچرخونم، کار رو پنهونش میکنم. خب این از دورگیری بافتمون هست. خب برای بافت حاشیه کارمون ما میایم از گوشه کار پشت بافت روی رنگ قرمز رنگ میام نخ میگیرم اینجا و 3 زنجیره میزنم. همینجا میام
میتونم 4 تا زنجیره بزنم و همینجا 2 تا پایه بلند میبافم که 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. و در ادامه بافت ببینید دوستان، بافتمون روی لوپ پشتی هست که باقی مونده توی رج قبل بافت انجام میدیم. این پایه های دوتایی، الان چون اینجا یک پایه بلند دارم، پایه دوتایی میام روی پایه اولش پشت بافت، لوپ پشتیش که باقی مونده رو میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. خب و در ادامه میام روی قسمت این ستایی ها، پایه وسطش رو در نظر میگیرم، پشت بافت قلاب رو وارد میکنم و لوپش رو میگیرم، یک لوپ باقی مونده دیگه. اینجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره، اون رو تکرار میکنم، 2 پایه بلند، 1 زنجیره و 1 بار دیگه، یعنی 3 بار تکرار شد. 2 پایه بلند به این صورت و بدون اینکه زنجیره بزنم میام دسته ستایی بعدی، پایه وسطش از پشت بافت 1 پایه کوتاه میبافم. این الگو تکرار میشه. دسته ستایی بعدی وسطیش از پشت بافت نخ میگیرم، 2 تا پایه بلند، 1 زنجیره، 3 مرتبه تکرار هست. پایه بلند، 1 زنجیره و همونجا 1 بار دیگه تکرار میشه. میام دسته بعدی، پایه وسط، لوپ پشتی از پشت، 1 پایه کوتاه میبافم. خب این الگوی بافتمون هست. اون رو ادامه میدم تا به آخر رج برسم. خب به این صورت من این الگو رو بافتم. میام روی دوتایی آخر که میرسم 1 پایه کوتاه میبافم و حالا میام توی گوشه بافتم از پشت بافت نخ قرمز رو میکشم، میگیرم و اینجا 2 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم، همونجا 1 پایه بلند رو تکرار میکنم و 1 زنجیره میزنم و نخ رو اینجا کاتش میکنم. خب این رج اول حاشیه است. ببینید شکل بافت به این صورت در اومده. حالا برای رج دوم حاشیه با رنگ بعدی که از کرم استفاده میکنم، ببینید میام از گوشه بافت روی زنجیره سوم شروع رج قلاب رو اینجا وارد میکنم و نخ میگیرم روی زنجیره سوم. اوکی. به این صورت نخ میگیرم اینجا و برای من خورده صفر شده. حالا اینجا 1 زنجیره میزنم، میام همینجا 1 پایه کوتاه میبافم و 1 زنجیره میزنم. روی پایه کوتاهی که توی رج قبل بافتم میام 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم. حالا روی دسته بعدی ببینید ما 3 تا دسته داشتیم. روی دسته دوم بعد از اولین پایه بلند میام 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم. روی پایه کوتاه الگو رو تکرار میکنم. 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم. الگو رو دوستان تکرار میکنم. روی دسته وسطی بعد از پایه بلند اولش 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره، روی پایه کوتاه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدم. به این صورت به آخر رج که رسیدم دسته آخر رو بافتم. حالا اینجا میام 1 زنجیره میزنم و روی پایه
بلند آخر رج که بافته بودم یک پایه کوتاه میبافم و یک زنجیره نخ رو به این شکل کاتش میکنم. برای رج سوم حاشیه با رنگ بعدی میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم اینجا نخ رو وصلش میکنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. در فضای 2 زنجیره‌ای میام بافت پایه بلند رو ادامه میدم. 1 یعنی شروع به بافت پایه بلند میکنم، 2 3 4 5 و 6 پایه بلند بدون اینکه زنجیره بزنم. روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم، الگو رو تکرار میکنم. در فضای 2 زنجیره‌ای بعد میام 6 تا پایه بلند رو بافت میزنم و دیگه الگو تکرار هست دوستان. 2 4 6 بله، روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم به این صورت. خب این رو تا پایان رج کامل میکنم و بس روی پایه کوتاه آخر رج یک کوتاه یک زنجیره نخ رو کات میکنم. میام سمت دیگه بافت رو درست مثل چیزی که این 3 رجی رو که اینجا بافتم میام این قسمت هم تکرارش میکنم و در واقع حاشیه رو به پایان میرسونم. خب دوستان بعد از اینکه من 2 سمت کار رو همینطور که ملاحظه میکنید حاشیه بافت رو انجام دادم و قبل از اینکه بیایم کنار بافتمون رو درست کنیم من اومدم یه دکمه مگنتی اینجای بافت رو زدم. حالا سمت دیگه بافت رو هم به همین صورت ابتدا میایم دکمه مگنتی میزنیم. ببینید کجا دکمه رو بزنیم. من یه قسمتش رو زدم و سمت دیگه بافت رو ببینید همینجا که پایین حاشیه‌تون رو در نظر میگیرید میایم این قسمت سوزن رو نخ میکنید. میتونید نخ کانوا رو رشته ای کنید یا حالا با هر نخ دیگه ای که دوست داشتید. خب به این صورت که من نخ رو میام اینجا وصلش میکنم و چیز خاصی نداره. میام این دکمه یه قسمتش این طرف، قسمت بعدیش هم که روبروی بافت است. خب و از این قسمت میام رد میکنم تا سمت دیگه. البته میتونید دستمال کاغذی رو در بیارید، یه خورده راحت تره، اینجوری یه خورده من سختمه. به این صورت خب دکمه مگنتی رو بافتش رو دوختش رو کامل میکنیم. سمت دیگه کار رو هم به همین صورت اون رو 2 طرف کار رو به این شکل دکمه رو وصلش میکنیم. بعد از اینکه دوختش کامل شد میتونید به این صورت این قسمت رو کامل کردیم. خب حالا میایم برای این قسمت کارمون که این مقدار گشادی بافت رو ما چجوری بگیریم. ما میایم این قسمت رو میام به شکل یک پیلی اون رو در میارم، یعنی قسمت کار رو به این صورت تا میزنم، این قسمت دیگه کار رو هم به این صورت، طوری که اینجا کارمون اندازه در بیاد، مماس با این قسمت بالای بافتمون بشه. میتونید سوزن هم بزنید ابتدا به این شکل، به این صورت. خب و این قسمت رو حالا میایم کوک میزنیم. میتونید با نخ هم رنگ خود بافتتون اینجا رو انجام بدید. قسمت دیگه کار رو هم به همین شکل نزدیک کار میکنیم به این صورت و به همین صورتی که ملاحظه میکنید ما این قسمت رو در واقع سایزش رو درست میکنیم.
ببینید دوستان به این صورت در میاد شکل بافتمون. این قسمت رو که کامل کردیم بعد میایم سمت دیگه بافت رو هم درست مثل چیزی که انجام دادیم کامل میکنیم. خب عزیزان آموزش این کاور دستمال کاغذی فوق العاده جذاب و دلبرمون به پایان رسید. این هم قسمت کنار کار هست که فوق العاده جذاب و کار بسیار زیبا و تمیز ماندالایی شده. امیدوارم که از این آموزش بسیار زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.